سلام مخاطبان عزیز، در این فیلم قصد داریم درس دوم از فصل اول حسابان دو که مربوط هست به ادامه تابع که تابع درجه سه هست، تقسیم چند جمله ای هم جزوش هست، بخش پذیری هم هست، با هم دیگه یاد بگیریم. این آدرس سایت من هست، سایت جدیدمه. آدرس سایت قبلی هم که حتما یادتون هست ریاضی.blog.ir. دانش آموزان رشته ریاضی و فیزیک سال 12 پایه 12.ir. وقتی که به این سایت مراجعه کنن اون بالا نوشته درباره من صفحه دبستان متوسطه اول دهم، یازدهم، دوازدهم. وارد صفحه دوازدهم که بشن اونجا میتونن فیلم های مربوط به ریاضی سه که تماما رشته ریاضی فیزیک ببینید. اگر یه نمودار ون رسم کنیم این رشته علوم تجربی باشه، مباحث ریاضیش، رشته ریاضی فیزیک، بله این R، این T، ریاضی فیزیک تجربی، ریاضی رشته تجربی زیر مجموعه رشته ریاضیه. بنابراین همه فیلم های رشته تجربی رو شما میتونید استفاده کنید. البته پایه 11 و 10 10 که مشترک 11 اختصاصیش رو ساختم، برای حسابان دو ریاضی سه استفاده کنید تا اونجایی که فیلم های حسابان دو اختصاصیش ساخته بشه. البته درس اول که مربوط بود به تبدیل نمودار توابع اختصاصیشو ساختیم، برای هر دو رشته قرار دادیم. اما بریم سراغ درس. تبدیل نمودار توابع رو در یه فیلم 2 ساعته مفصل بر اساس تمرینات کتاب گفتیم. این فیلم مربوط هست به تابع درجه سوم، توابع یک نوا، صعودی نزولی، اکیدن صعودی، اکیدن نزولی، بخش پذیری و تقسیم. خب درس اول چی بود؟ توابع درجه سوم. اما قبلش باید توابع چند جمله ای رو بگیم. این یه توابع ثابته، درجه چنده؟ fx مساوی ax صفر، درجهش صفر، یه عدد ثابت. این یکی درجه یکه. یادتونه میگفتیم معادله درجه یک رو زیر را حل کنید، به خاطر اینکه توانش یکه میگن درجهش یکه، اینجا صفره. اینجا سهمیه تابع درجه دوه. فرق معادله با تابع چیه؟ اینجا ایکس دو به علاوه دو ایکس مساوی با صفر، این معادله است، یه تساویه. اگر این طرف ایگرگ باشه میشه تابع. تابع درجه سه عنوان درس اولی که البته اومده گفته اینجا تابع های چند جمله ای رو درجه شو مشخص کنید. این درجه یکه، این درجه سه، این درجه چهاره، بالاترین درجه ایکس. این درجه یکه؟ نه، اول به صورت fx مرتب شده axn به علاوه bxn منهای یک به همین صورت تا برسه. حالا ممکنه بعضی از جملات رو نداشته باشه، مثل اینجا جمله x رو نداره، اما آش اینجا یکه، x 3، بعد رسیده به جمله
x منهای 4 درجه چند شسته؟ اینجا همینطور اول باید به صورت بسط داده شده بنویسیم که میشه x2 منهای 2x علاوه 4، 1 و 3 درجهش 2. اینم که گفتیم تابع ثابته، درجهش 0ه. حالا این یکی نکته داره، اول توان رسانی بعد ضرب که میشه x2 اتحاد مکعب تفاضل دو جمله، مکعب اولی به علاوه، حالا چون منهای میشه منهای 3x، 3 برابر اولی در مربع اولی در دومی به علاوه 3x2 منهای x که ضرب انجام بدیم دیگه مشخصه دیگه، بالاترین درجه مال این میشه، میشه درجهش 5. اینجا هم یه نکته گفته زیر حاشیه کتاب زیر نویس، fx مساوی با 0 درجه تعریف نمیشود، استثنا اینو دیگه درجه تعریف نمی کنن. اما مثلا این fx مساوی عدد ثابت 5 درجهش 0. خب رسیدیم به تابع درجه 3. تابع خاصی نیست، فقط درجه، چون بعد از درجه 2 درجه 3 هست، درجه 3 هم توی کتاب مطرح کردم، بعدی از کتابای خارجی رو من دیدم، حتی حل معادلات درجه 3 هم که یه فرمول خاصی دارن، مثل دلتا مثلا برای معادله درجه 2 داشتیم، اونم فرمولای خاصی برای حل معادله درجه 3 وجود داره، اگر خواستید میتونید تو اینترنت ببینید، البته در سطح کتاب مطرح نمیشه. اگرم جایی بدن مثلا اینجوری میدن که شما یه فاکتور گیری کنید بعد برسید به یه دونه معادله درجه 2 حل کنید، یعنی اینجوری میدن، یا نه یه جوری میدن که ریشه مشخصی داشته باشه، x منهای 3x2 به علاوه 2x، مثلا این ریشه شو میتونید تشخیص به اگر x فاکتور بگیرید مشخص میشه یکی از ریشه هاش. بعد یا خیلی هم اگر عدد ثابت داشته باشه، 1 منهای 1 عدد مشخصی میتونه یکی از ریشه ها رو به ما بده، وقتی اون یکی ریشه رو پیدا کردیم میتونیم اون چند جمله‌ای که درجه 3 هست رو تقسیم کنیم و ریشه های بعدی رو پیدا کنیم. حالا ادامه خواهیم گفت که وقتی یه ریشه رو داشته باشیم چجوری میتونیم ریشه های دیگر رو پیدا کنیم. یکی از توابع چند جمله درجه 3 تابع fx مساوی x است. بله x یه تابع درجه 3، y مساوی با x. خب مثل هر تابع دیگه نقطه داده، 1 بدیم 1، 2 بدیم 8، 1 بین اینا هم که میتونیم عدد بدیم دیگه، 1 دوم بدیم میشه 1 هشتم، یک دوم اینجا، یک هشتم اینجا، و مثلا سه دوم بدیم و هر عددی دیگه، یا منها، منهای یک بدیم، منهای یک، منهای دو بدیم، منهای هشت. نمودارش به این صورت رسم میشه. شما همچنین میتونید از نرم افزارهای نمودار رسم کن یا آنلاین میتونید سایت هایی که رسم میکنه رو fx مساوی x رو بدید، دقیق ببینید به چه صورت رسم میشه، شبیه همینه. به کمک نمودار رسم شده برای fx مساوی x نشان دهید این تابع وارون پذیر است. رسم کردیم توابعی وارون پذیرن که چی باشن؟ میدونید، خوندید دیگه، تابعی با اون پذیر است که یک به یک باشد.
این دو طرف است، یعنی اگه یک به یک باشه بارون پذیر، اگه بارون پذیر باشه یک به یک. شرط تابع این بود که موازی محور ایگر قسم کنیم حداکثر در یه نقطه قطع کنه. شرط یک به یک بودن اینه که موازی محور ایکس را رسم میکنیم حداکثر در یه نقطه. مثلا این تابع یک به یک نیست، موازی محور ایکس را رسم میکنیم در دو نقطه قطع میکنه. نمودار ونی هم یک به یک، یعنی از هر ایکس یه ایگرگ، این که تابع است، به هر ایگرگ فقط یه ایکس. یعنی چی؟ یعنی ما اینجوری هم نداریم، این یک به یک نیست. تابع نبودن چی بود؟ اینجوری نباید باشه. هر تابعی که میخواییم یک به یک رو بررسی کنیم، تابع بودنش که هست، اینجوری نباید باشه. اینجوری باشه میتونه تابع باشه، مشکلی نداره، مثل این تابع است، اما یک به یک نیست. یعنی به ازای ایکسایی میبینیم دوتا ایکس اما یه ایرگ داره. وقتی هر ایکس ایگرگ منحصر به فرد خودش رو داشته باشه میگیم تابع یک به یک. خب اگر یک به یک باشه وارون پذیره، اگر وارون پذیر باشه یک به یک. حالا وارون پذیر باشه یعنی چی؟ وارونه یه تابع چی بود؟ خود تابع که ایکس میدیم ایگرگ، وارونش یعنی ایگرگ و ایکس جاشون عوض میشد دیگه، زوج مرتبی در نظر میگرفتیم. یعنی مثلا اینجا یک و یک وارونش چی میشه؟ با یه رنگ دیگه. یک و یک وارونش میشه یک و یک. و منهای دو و منهای هشت میشه منهای هشت و جای ایکس و ایرگ عوض میشه. آقای رضا این زوج مرتبی ضابطش رو چجوری پیدا کنیم؟ اونم میگیم. اول بذارید رسم کنیم. این یک و یک هست، منهای یک و یک هم هست. بریم سراغ دو. دو که نیست، گفتیم البته دو تو ضابطه میتونیم قرار بدیم، اما منهای هشت و هشت رو قرار بدیم میشه دو. مثلا اینجا منهای هشت رو قرار بدیم اینجا. بعد یادتون هستش نسبت به نیم ساز روبه اول و سوم قرینه بود، یعنی میاد اینجوری اینجوری. خیلی شلوغ شد نه؟ ببینید اینجوریه، نمودار خود تابه و نمودار قرینش. اما ضابطش اگه بخوایم پیدا کنیم به چه صورته؟ میایم میگیم ایگرگ مساوی ایکس به توان سه. برای هر تابعی شما همین روش رو استفاده کنید. ایکس رو تنها کنید، پس از دو طرف کپ میگیریم یا ریشه سوم میگیریم. حالا که ایکس تنها شد جای ایگرگ و ایکس رو عوض میکنیم، ایگرگ میشه ریشه سومه، این میشه معکوس برای تابع اف. بینجوری هم نشون میدیم اف منهای یک ایکس. توان نیست دا، مفهومه. اف ایکس مساوی با رادیکال x به فرده سه. ببینید الان اینجا جای x بذاریم 8 به ما 2 میده. توی تابع به جای x میذاشتیم 2، 8 میداد. ببینید زوج مرتبای معکوس جا به جا شده برای تابع به دست میاد. یه نکته دیگه، معکوسش هم یک به یک، یک جای برد و دامنه عوض میشه.
البته اینجا از آر به آره، اما اگر مثلا بود تابمون اف ایکس مساوی ایکس از صفر تا یک، بردش چی میشد؟ از صفر تا یک رو رسم میکردیم، بردش هم میشد صفر تا یک، بعد معکوسش هم میبینید صفر تا یک در میمد. حالا اگر از صفر تا دو بود میشد بردش این دامنش دو به توان سه هشت، صفر تا هشت. اون وقت تو معکوسش ببینید تا اینجا میامد، یعنی این معکوسش دامنش میشد برد همون تابع اصلی، جای دامن و برد عوض میشه. یادتونه در درس اول با کمک نمودار fx منهای یک رو رسم میکردیم، میگفتیم یه دونه میاد جلو، fx به علاوه یک انتقال افقی دیگه، یه دونه میره سمت چپ، یا fx به علاوه یک یه دونه میره بالا انتقال عمودیه، یا میاد پایین، و f2x انقباض یک دوم، f1 دوم x انبساط افقی دو ضریب، و یک دوم fx انقباض عمودی دو fx انبساط عمودی. حالا میخواد اینجا یه یاداوری هم از اون کنه، با تابع fx مساوی x 3. این اگر تابع اولیه رو fx در نظر بگیریم مساوی با x 3، چی داخل تابع x قرار گرفته که x به علاوه 1 به توان 3 رو ایجاد کرده؟ fx به علاوه 1. چجوری متوجه شدیم؟ مگه وقتی شما بخواید f1 مقدار رو حساب کنید، مثلا f2 رو حساب کنید، اینجا جای x نمیذارید 2 به علاوه 1 به توان 3؟ یا اگر تو تابع fx داشته باشید، تابع fx رو در نظر بگیرید، x به توان 3، f2 رو بخواید حساب کنید، جای x میذارید 2، میشه 2 به توان 3. حالا جای x بذارید x به علاوه 1، این داخل x به علاوه 1 قرار میگیره، x به علاوه 1 به توان 3 رو میسازیم. حالا این به ما چی میگه؟ توی انتقال گفتیم یه دونه میاد سمت چپ، چی یه دونه میاد سمت چپ؟ نمودار تابع fx رو که رسم کردیم، این خطچین، این fx مساوی x است، یه دونه میاد سمت چپ، این صفر xش میشه منهای 1، اینم همینجور میاد یه دونه سمت چپ، اینم میاد سمت چپ. تو کجا قطع میکنه محور ایگرگا رو صفر بذاریم؟ مشخصه دیگه، 1. کجا محور ایکس رو قطع میکنه؟ منهای 1، منهای 1 بذاریم میشه صفر، این میشه. بریم سراغ قسمت ب. پس اول تشخیص میدیم چه انتقالیه، بعد که انتقال رو تشخیص دادیم، طبق درس تبدیل نمودار توابع میتونیم با استفاده از اف ایکس رسم کنیم. قسمت ب به ما میگه که چی؟ اگر این تابع جی باشه، شده منهای ایکس به علاوه 1. ایکس که اف ایکس، یعنی جی ایکس شده منهای اف ایکس به علاوه 1. این به ما میگه یه قرینه سازی نسبت به محور ایکس، یه دونه برو بالا. fx رو رسم میکنیم، به صورت خطچین که بدونیم
فرار انتقالی. قرینه قرار نسبت به محور ایکس ها بشه، یعنی این میاد اینجوری، اینم میاد اینجوری. خواستید هم امتحان کنید میتونید، تا اینجاش تو مرحله اول اومدیم گفتیم بر اساس fx منهای fx رو رسم کردیم، یعنی x ها همون وارد بشه قرینه اونا منهای اینجا x وارد میشه، fش قرینه اینجا یک و یک میداد، حالا یک و منهای یک میده، یا تو تابع f منهای یک و منهای یک میداد، حالا منهای یک و یک میده، حالا یه دونه میره بالا به خاطر انتقال عمودی، به این صورت میشه. تو نهایی رسم میکنیم، یعنی تو کجا محور ایکس رو قطع میکنه؟ محور ایکس رو بخوایم ببینیم کجا قطع میکنه، توی یک قطع میکنه. منهای ایکس رو به علاوه یک مساوی با صفر قرار بدیم، مشخص. بریم قسمت پ. قسمت پ یه نکته خیلی مهم میداره. ممکنه بگید اصلا این معلوم نیست چه جوریه، ما باید نقطه یابی کنیم، چه ربطی داره به انتقال و تبدیل نمودار توابع؟ صبر کنید یه ذره تمرکز کنید. یاد چی میافتید؟ ایکس منهای سه ایکس دو، سه ایکس، ایکس منهای یک به توان سه برسه چی میشه؟ ایکس سه برابر مربع اولی در دومی منهای سه ایکس دو، سه برابر اولی در مربع دومی سه ایکس منهای یک. اینا رو داره دیگه، این ستا رو داره، اینو نداره اشکال نداره. میگیم ایکس منهای یک، ما که نمیتونیم منهای یک به خودمون اضافه کنیم، میگیم x منهای یک به توان 3 به علاوه 1 که بشه همین میشه که اینجا است. این حالا چی به ما میگه؟ میگه fx منهای 1 fx منهای 1 به علاوه 1. چرا؟ چون خود f x x است. یه بار دیگه، تا اینجا شو که گرفتید f x x است، f x منهای 1 جای x میاد x منهای 1 میشینه، به دو طرف یه واحد اضافه کنید، پس میشه f x منهای 1. حالا این چیه؟ همون تابع خواسته شده g x مساوی با x منهای 1 به توان 3 به علاوه 1. یعنی چی؟ یعنی توی تابع اولیه که داریم این x است، یه دونه برو سمت راست، یه دونه برو بالا، یه ضرب. این نقطه، نقطه عطف، حالا میخونید این نقطه رو که پیدا کنیم به این صورت رسم میشه. بله دیگه، از صفر و صفر میگذاره، صفر بذارید اینجا میشه صفر، این نمودارش میشه. اما اینجا اومده مقایسه کرده x به توان 2 و y مساوی x به توان 3 رو در فاصله 0 تا 2. در فاصله 0 تا 1 اومده ذره بین گذاشته، اومده گفته اگر دقت کنیم y مساوی x 2 بالاتره. شما میتونید اینجوری در نظر بگیرید، در فاصله 0 تا 1 مثلا 1 دوم در نظر بگیرید، یک دوم به توان دو چند میشه؟ یک چهار. اما یک دوم به توان سه برسونید کوچکتر میشه،
میشه 1/8. یعنی درسته توانش بالاتره، اما چون عدد بین 0 و 1 هست، هرچی توان برسه کوچکتر میشه. ولی بعد از نقطه 1 میبینید که نموداره. این آبی x2، این قرمز x3. بعد میبینید از اینجا به بعد این بالاتره. بالاتر بودن یعنی چی؟ یعنی به ازای، ببینید الان به ازای این x یه x دیگه، این 14 این یه y داده، اینم یه y داده. y آبی بالاتره. یا اینجا y اون به ازای 16 اینه، y به ازای 16. اما وقتی که میرسه به مثلا 1، هر دو 1 بیشتر که میشه از 1، نمودار قرمز بالاتره. پس در فاصله 1 تا 2 چجوریه؟ نمودار x بزرگتر از x2، یا بگیم تابع، اینو بگیریم g، اینو بگیریم f. مقدار y دیگه، x و x2 y f، x y g. اما در فاصله 0 تا 1 x کوچکتر از x2. اینجا اومده گفته تنفس هوای پاک در شهرهای صنعتی یکی از آرزوهای ساکنین این شهر هاست. واقعا خیلی نکته مهمیه که ما خودمون در آلوده کردن هوا نقش نداشته باشیم. سعی کنیم که تا اونجایی که میتونیم از ورزش برای رسیدن به مقاصد کوتاه استفاده کنیم. پیاده روی خوبه. کیفیت هوا یک منطقه رو در 15 روز پایانی دی میبینیم در شهر تهران. بعد اومده گفته شاخص کیفیت هوا در چه فاصله های زمانی رو به افزایش بوده. شاخص کیفیت هوا، البته باید بگی شاخص آلودگی. تا اونجا که من میدونم این سبز یعنی پاک، این ناسالم، این خطرناک، بعد میشه هشدار دیگه. خب شاخص آلودگی هوا، کیفیت هوا، حالا در چه بازه هایی رو به افزایشه؟ از 16 تا 17 دی میبینیم داره شاخص افزایش، بعد افزایش، افزایش، افزایش تا اینجا. یعنی از 16 هم تا 21 هم افزایش رو داریم، تا 20 افزایش، از 16 تا 20 این یه بازه. بعد میرسیم 20 تا 21 کاهش، بارندگی شده، هوایی اومده، بادی اومده، کاهش. بعد دوباره ظرف 24 ساعت واقعا میتونه هوا برگرده. از 21 تا 23 مجددن افزایش، بعد از 23 تا 25 کاهش، این y، این x. بعد دوباره از 25 تا 26 بعد همینجور میبینی. اینم ثابت بگیریم، خب ثابته دیگه، ثابت دیگه، افزایش نیست. پس میگیم از 25 تا 27 و بعد در چه بازه ای ثابته؟ 27 تا 28 و از 28 تا 29 هم بعد افزایش. خب این چیزا پیچیده ای نبود. توی آمار
در حد دبستانم میتونستید اینو تشخیص بدید، اما حالا ارتباطش رو خواهیم دید. حالا مشتقم که شما یاد بگیرید دیگه میدونید ربط بدید سعودی رو به مشتق مثبت، نزولی و مشتق منفی. دامنه تابع F که در شکل مقابل دیده میشه بازه 1 تا 8 بعد X رو میبینیم، از 1 تا 8 بردم که 1 تا 2 3 4. میگه در بازه 1 تا 3 خب افزایش ایگرگو داریم، برای همین سعودیه. در بازه 3 تا 4 مقدار تابع ثابته، از 4 تا 8 ایگرگا داره کاهش پیدا میکنه، نزولیه. پس تعریف سعودی و نزولی چیه؟ با اضافه شدن ایکس مقدار تابع اضافه بشه، یعنی ایگرگا سعودی اگر ثابت باشه ثابت، اگر ایگرگا با اضافه شدنه، یعنی هر چی داره میریم به سمت راست ایکس ها داره اضافه میشه اما ایگرگا کاهش. اینجا هم بگیم این دلتا ایگرگ، این دلتا ایکس. دلتا ایکس که مثبت داره به سمت راست میریم، ایکس رو بزرگتر از ایکسیه که، اما این ایگرگ که ایگرگ 2 باشه ایگرگ 1 باشه، دلتا ایگرگ که ایگرگ 2 منهای ایگرگ 1 کوچکتر از صفره. مشتق رو خواهید خوند. تعریف میکنن دلتا ایگرگ به دلتا ایکس، وقتی که دلتا ایکس به سمت صفر میل کنه این حد میشه مشتق. خب دلتا ایگرگ منفیه میبینید، بنابراین کوچکتر از صفر مشتق شیب منفیه، اینجا مثبته سعودیه، ثابت هم که صفر. ادامه بدیم. اومده گفته توابع سعودی و توابع نزولی، تابع F را در مجموعه A یه بازه هست زیر مجموعه دامنه، مثل همونجا که گفته بود بازه 1 و 3، این همون آه زیر مجموعه دامنه. سعودی میگوییم اگر برای هر دو مقدار آ و بی که بی بزرگتر از آ باشد، یا همون x2 بزرگتر از x1 باشد، آنگاه اف آ کوچکتر مساوی اف بی، یا اینجوری بخونیم اف بی بزرگتر مساوی اف آ، این یک تابع سعودیه. میگه اگر اینجوری بود شکلش دیگه، اگر ایکس این بی بزرگتر از این آ هست، این اف آی دیگه اینجا اف بیه، ببخشید اف بیه، این اف آی. الان بی بزرگتر از آ، اف بی هم بزرگتر از اف آ، این سعودیه. اما اینجا تو این بازه یه آی دیگه ای هست، با این که اینجا بی بزرگتر از آ هست، اف بی میبینید زیر اف آی کوچکتر پایین تره، به این میگن نزولی. حالا ادامهش اومده 4 تا نمودار رو رسم کرده، 4 تا تابه، گفته همه اینا سعودی هست. خب ببینیم بررسی کنیم. در کل بازشون هم سعودیه، نه در یک بازه. نگاه کنید میبینید که اگر هر بازه ای رو در نظر بگیریم، از کل دامن هم در نظر بگیریم، همینه. هر B که بزرگتر از A باشه، FB بزرگتر از FA. اینجا هم درسته، تو این بازه
آ بی در نظر بگیریم، بی بزرگتر از آ، اف آ با اف بی برابره، مشکلی نداره. چرا؟ چون اینجا یه علامت مساوی هم داره. ممکنه بگید ثابت صعودیه؟ بله، اگر تابعی ثابت باشه در یک بازه صعودی میتونیم در نظر بگیریم. سوال آقای رضایی، تو این آلودگی هوا شما اینجا گفتید رو به کار، اصلا اینجا صحبت از صعودی و نزولی نبود. اگر بود این قسمت هم میتونستیم همراه با این، اصلا کلن از اینجا تا اینجا رو صعودی بگیریم، یعنی این قسمت هم که ثابت هست رو صعودی در نظر بگیریم. اما اینجا هنوز بحث کاهش و افزایش بود، پس اگر یه جا گفتن صعودی حتما معنی افزایش نداره، میتونه ثابت هم باشه. تو مفهوم ریاضی اینجا با اینکه ثابته میتونه کلن از اینجا تا اینجا صعودی در نظر بگیره. اصلا اینم همین، اینم تابع صعودی، هم ثابت هم صعودی، همه ی تابع های ثابت صعودی هم هستن، برعکسش که نیست دیگه، مشخصه این صعودی اما ثابت نیست. تابع F در مجموعه یا A نزولی، همونو متناظرشو گفته. میبینید اینجا یه B در نظر بگیریم، یه A، بی بزرگتر از آه، یعنی داره به سمت راست پیش میریم، اما اف بی، اف نقطه بعد کمتر از اف نقطه قبله، رشد نمی کنه تابه، مقدار ایگرگا داره کاهش پیدا میکنه، نزولیه. اینجا هم با اینکه ثابته ولی باز چون علامت مساوی داره مشکلی نداره، میتونیم نزولی. آقای رضایی یه بار میگی صعودی یه بار میگی نزولی، تابع ثابت هم صعودیه هم نزولیه، نگید نه نزولیه نه صعودی، طبق تعریف هم صعودی میتونه در نظر گرفته بشه هم نزولی. یادتونه شبیه همین توی قسمت صفحه قبل بود دیگه، گفتیم صعودیه، اینجا میگیم نزولیه. اما اینجا ممکنه بگید تو این بازه ها، خب ببینید این بازه ها گسسته نیست، پیوسته است، یعنی دامنه اینجوری نیستش این قسمت تعریف شده باشه بعد اینجا. این اگر مثلا منهای 3 باشه، از منهای 3 مثبت بی نهایت دامنه تعریف شده. تو هر بازه‌ای هم که در نظر بگیریم، مثلا اینجا بگیریم آ، اصلا اینجا بگیریم بی، بی بزرگتر از آ، اما اف آ، اف آره دیگه، بگیم اف آ بزرگتر مساوی اف بی. میخواستم اینجوری بنویسم که اف بی، معمولا اینجوری مینویسن، فرقی نمی کنه، اما از لحاظ ریاضی تعریف تابع رو تو کتاب قبلی اینجوری نوشته بودن، x2 اگر بزرگتر از x1 باشد نتیجه بگیریم اف x2 بزرگتر از اف x1، میگیم بزرگتر یا مساوی صعودی. اگر اف x2 کوچکتر مساوی اف x1 باشد میگیم تابع نزولی. تابع اف را بر مجموعه آ یک نوا گوییم هرگاه در این مجموعه صعودی یا پرانتز میذارن، یعنی چی؟ یعنی یا نزولی. پس چی شد؟ این تابع یک نواه چون صعودیه، این تابع یک نواه چون نزولیه،
این تابع یک نواه چون نزولیه. این تابع در دامنش یک نواه نیست، اما در مثلا اینجا بگیریم منهای دو تا صفر، در منهای دو تا صفر یک نواه و نزولی یک نواه. از صفر تا مثبت بی نهایت هم صعودی و یک نوا. تمام تابه های صعودی یا نزولی یک نوا هم هستن. تابه ثابت هم صعودی هم نزولی محسوب میشه یک نوا نیست. تنها نکته مهم اینه، تابع ثابت یک نوا نیست. میگه تابع اف را بر مجموعه آ یک نوا میکنیم هرگاه در این مجموعه صعودی یا نزولی باشد. یا نزولی باشد یعنی چی؟ یعنی هر دو نباشد. تنها نکته پس اینه، تابع ثابت هم صعودی و هم نزولیه، ما خودمون نتیجه میگیریم پس یک نوا نیست. سوال، اینجا شما گفتید که این تابع یک نواه نزولیه. بله، در این بازه چون نزولی در نظر گرفتیم نزولیه. این قسمتش اگر تنها بود ثابت بود. ما نمیتونیم بگیم در این بازه صعودیه، که در این بازه فقط نزولیه دیگه. از مثلا منهای دو تا مثبت بی نهایت قبول دارید این نزولیه. در این بازه وقتی هم نزولی باشه یک نواه، اما تو این بازه ثابته، هم صعودی هم نزولی، بنابراین یک نواه نیست. خیلی نکات دقیقی داره، ریاضی رو باید تعاریف و دقیق در نظر بگیریم. توابع اکیدن صعودی و اکیدن نزولی چی میگه؟ اونجا یه دونه علامت داشت مساوی، این نداره. یادتونه میگفت اگر بی بزرگتر از آ نتیجه بگیریم اف آ کوچکتر مساوی اف بی، اون وقت تابع صعودیه. اما تابع اکیدن صعودی چیه؟ دیگه این تابع اکیدن صعودی نیست. از اینجا تا اینجاش اکیدن صعودیه، اما این قسمت دیگه اکیدن صعودی نیست. یا اکیدن نزولی هم همینطور، اونجا بود اگر بی بزرگتر از آ نتیجه بگیریم اف بی کوچکتر مساویه، این میگفتیم نزولی. اما اینجا دیگه نامساوی هست، یعنی باید حتما کاهش پیدا کنه. اگر مساوی باشه دیگه اکیدن نیست. اکید یعنی چی؟ سفت و سخت، یعنی فقط صعودی، فقط صعودی. اکید یعنی چی؟ فقط افزایش پیدا کنه. صعودی یعنی چی؟ مساوی هم بود اشکال نداره. به تابعی که در یک مجموعه اکیدن صعودی یا اکیدن نزولی باشد اکیدن یک نوا میگوییم. یه بار دیگه، به تابعی که در یک مجموعه یعنی یک بازه اکیدن صعودی یا اکیدن نزولی باشد اکیدن یک نوا میگوییم. حالا ببینیم این که اصلا اکیدن نداره، این منهای یک تا صفر اکیدن نزولیه، از صفر تا مثبت بی نهایت هم اکیدن صعودی. همینو نوشته. من حالا از شما سوال میکنم، از منهای بی نهایت تا منهای یک این تابع ثابت هست، نزولی و صعودی هم هست،
اما یک نوا نیست. گفتیم یک نوا یا باید صعودی باشه یا نزولی. اما نکته از منهای بی، دوباره اونو داره تکرار، منهای بی نهایت تا صفر چون نزولی هست، یک نوا هست، اما اکیدن نزولی نیست چون یه مقدار ثابتی هم داره. میبینیم از منهای بی نهایت تا منهای یک هست. خب نمودار تفاوتی را رسم کنید. x رو به علاوه 2x چجوری رسم کنیم؟ نقطه یابی ندیگه، ما الان این همه تبدیل توابع گفتیم. x2 به علاوه 2x به علاوه 1، این اتحاد مربع دو جمله ایه، اما ما 1 که نداریم، اشکال نداره. x2 به علاوه 2x به علاوه 1 منهای 1، این میشه x به علاوه 1 به توان 2 منهای 1. پس f x اینه. خب این یه انتقال دیگه، یعنی اگه تابع اولی همون g x x دو باشه، g x به علاوه یک منهای یک گفته رسم کنی، یه دونه به سمت چپ یه دونه پایین. چی یه دونه به سمت چپ یه دونه به سمت پایین؟ تابع g x یعنی x دو، این x دو یه دونه به سمت چپ به خاطر انتقال افقی، یه دونه به سمت پایین به این صورت رسم میشه. از صفر و صفر هم میگذره. شما زیاد رسم کنید دیگه مشخص میشه براتون. مثلا اینجا رو میدونید منهای دوه، منهای دو رو بذارید صفر میده. دو به توان منهای ایکس، دو به توان x رو بعد حفظ باشید، نه حفظ نباشید اما آشنا باشید که دو به توان x صفر بدید میشه یک، یک بدید میشه دو، به این صورت. حالا دو به توان منهای x یعنی چی؟ اگر این بود قرینه نسبت به محور x ها بود، اما اینه قرینه نسبت به محور ایگرگ ها. خواستید هم امتحان کنید. دو به توان منهای چار، هرچی توان ایکس پیش میره میبینید به صفر نزدیک تر میشه. قدر مطلق ایکس به علاوه دورم رسم کنیم، اینجا جا هست، همون قدر مطلق ایکس که دو واحد به سمت چپ اومد. خیلی بد شد. این رأسشه منهای دو. خب در چه بازه های این توابع اکیدن صعودی و در چه بازه های اکیدن نزولی؟ اول بریم سراغ این. این چند منهای یک؟ طولش، عرضش هم البته منهای یک. اما ما وقتی میخواییم بگیم در چه بازه هایی به دامنه کار داریم، از منهای بی نهایت همینجور داره میاییم به سمت راست، کم میشه ایگرگا تا میرسیم به منهای یک. این اکیدن نزولیه، اکیدن یک نواه. از منهای یک تا مثبت بی نهایت اکیدن صعودی. این یکی با کدوم نمودار کار داریم؟ با این. پر رنگ ترش میکنم ببینید، با این کار داریم. اکیدن نزولیه دیگه، مشخصه دیگه، داره کم میشه. این یکی از این سمت چپ منهای بی نهایت تا منهای دو اکیدن نزولی، از منهای دو تا مثبت بی نهایت اکیدن صعودی. کدوم یک از آنها در تمام دامنه خود اکیدن یک نوا؟ میگه دامنه. خب نه اینه نه اینه، اینه پیوسته داره کاهش پیدا میکنه. خب این تمرین میگه نمودار تابع، یه تابع دو ضابطه، میگه رسمش کنید،
در چه فاصله هایی این تاب صعودی و در چه فاصله هایی نزولی. برای رسم توابع هدف از طرح این سوال ها این که نیست که نقطه یابی کنید. میخوان آشنا باشید با رسم نمودارها. ایکس دو بزرگتر وقتی که ایکس بزرگتر از منفی یکه. خب میدونید نمودار ایگری مساوی ایکس دو به این صورت. حالا منفی یک اینجاست، ایگرگش میشه یک. خب میاد از اینجا رسم میکنیم، میاد میرسه، یعنی از اینجا شروع میشه، میاد اینجا باز ادامه داره به این صورت تا میره بالا. ممکن یه نکته رو بگم، بعضی میگن این یعنی مثلا تا دو تا سه تا چهار، نه تا بی نهایت. همینجور شما ایکس رو اضافه کنید، چون رشد ایگرگ نمایی تابع درجه دو هست خیلی زیاده، به نظرتون میاد مثلا تا پنج تا شیش ایکس، اما هر چقدر شما ایکس رو اضافه کنید تا بی نهایت میتونید مقدار بدید ایگرگ به ازاش به دست میاد. این خیلی روش داره. x کوچکتر از منهای 1 2، یعنی چی؟ یه تابع ثابتیه. آم دو بالاه، درست. اینجا تو خالی میذاریم، مثلا منهای 1 و 1 دهم که بذاریم چند میشه؟ 2 میشه. منهای 2 بذاریم 2 میشه. همینجور ادامه داره تا در چه فاصله این تاب صعودی و در چه فاصله های نزولیه؟ آقا این تاب ثابت مگه نیست؟ از منهای بی نهایت تا برسه به منهای 1 ثابته. نزولی یا صعودی هم میتونیم در نظر بگیریم. نما قشنگتر اینه، از منهای بی نهایت تا اینم که این قسمت ادامش نزولیه دیگه، پس بگیم منهای بی نهایت تا صفر. چه دلیلی داره این قسمت رو جدا کنیم وقتی که جزء دامنش هم هست نزولی؟ آقا یک نوا هم هست. بله دیگه یک نوا هم هست، اما اکیدن یک نوا نیست. چرا نیست؟ چون این قسمت ثابت. از صفر تا مثبت بی نهایت صعودی، اکیدن صعودی هم میتونیم بگیم. این قسمت هم میتونستیم بگیم اکیدن نزولی. بله میتونستید این قسمت رو بگید نزولی یا صعودی. از منهای 1 تا 0 رو بگید اکیدن نزولی. خب اگر تابع F در یک فاصله اکیدن صعودی باشد آیا صعودی نیز هست؟ چرا؟ بله. دلیلش از لحاظ ریاضی. تعریف: اگر B بزرگتر از A، نتیجه بگیریم F B بزرگتر مساوی F A، میگفتیم صعودی. برای اکیدن صعودی میگیم اف بی. این اکیدن صعودیه که میگه اف بی بزرگتر از اف آ. خب این چی میگه؟ میگه اف بی بزرگتر یا، خب یعنی یک کدوم از این دوتا حالت باشه هم میشه. پس هر تابعی که اکیدن صعودیه صعودی هم هست، چون اف بی بزرگتر از اف آ شرط صعودی بودن رو اجابت میکنه. اما برعکسش نیست، چون اف بی ممکنه مساوی با اف آ باشه و اون وقت شرط اکیدن صعودی
که میگه اف بی بزرگتر از اف آ رو اجابت نمیکنه. مثل چی؟ هر مربعی مستطیل است، اما هر مستطیلی مربع نیست. تو هندسه داری هر تابه اکیدن سعودی، چون خیلی خاصه دیگه، مربع هم خاصه، سعودی هم هست، اما هر تابه سعودی اکیدن سعودی نیست. همه اونایی که خاص هستن جزو آدم ها هستن، اما همه آدم ها خاص نیستن. بس نکته به غیر حس بباید که تا کسی مقبول طبع مردم صاحب نظر شود. اما این سوال میگه فرض کنید اف در یک فاصله اکیدن سعودیه و آبی متعلق به این فاصله باشن، اگر اف بی بزرگتر یا مساوی اف آ نشان دهید بی بزرگتر یا مساوی آ. اول از همه تابی که اکیدن سعودی بود چی بود؟ به ازای آبی که تعلق داره به بازه ی از دامنه و داشته باشیم بی بزرگتر از آ، بتونیم نتیجه بگیریم که و داشته باشیم که اف آ کوچکتر از اف بی، میگیم این تابع اکیدن سعودیه. اینو داریم به عنوان تعریف. اما اینجا چی میگه؟ میگه یه تابعی داریم اکیدن سعودی، آبی هم متعلق به این بازه، پس میتونیم از این تعریف استفاده کنیم. میگه اگر اف بی بزرگتر یا مساوی اف آ باشد، نتیجه بگیرید که بی بزرگتر مساوی آ. عکس قضیه بالاست. تو قضیه بالا میگفتیم بی بزرگتر از آ، اف بی بزرگتر از اف آ، این میشه اکیدن سعودی. حالا میگه اگر اف بی بزرگتر از اف آ باشه، تابم اکیدن سعودی باشه، نشون بدید بی بزرگتر از آ. تنها چیزی که اینجا چالش برانگیزه این علامت هست، مساویه. این خواسته ببینیم ما چقدر جبر و احتمال، یعنی آمار و احتمال، با زبان علائم آشنا هستیم. وقتی آ کوچکتر از بی رو ثابت کنیم، آ کوچکتر مساوی بی هم ثابت میشه. فقط خواسته مساوی بذاره، بر ما سوال بشه. پس میایم همینو در نظر میگیریم، یعنی در نظر میگیریم اینجا هم اف بی بزرگتر مساوی اف آ میتونیم بگیم، چون تابع اکیدن سعودیه، اف بی بزرگتر از اف آ در نظر میگیریم. میخواییم نتیجه بگیریم که بی بزرگتر از آ. باز میایم از استدلال ریاضی آمار و احتمال، برهان خلف. برهان خلف چی میگفت؟ میگفت خلاف حکم در نظر بگیر، بعد برس به تناقض، بعد نتیجه بگیر حکم درسته. میگیم برهان خلف در نظر میگیریم، آ کوچکتر از ب نباشد، پس یا آ کوچکتر مساوی ب نباشد، پس آ بزرگتر مساوی ب هست. از اونجایی که طبق تعریف اکیدن سعودی، طبق تعریف تابع اکیدن سعودی،
اگر a بزرگتر مساوی b باشه نتیجه میگیریم f a بزرگتر از f b، که میدونیم نیست همچین چیزی. به خلاف فرض رسیدیم. پس خود حکم درست است. یه بار این قسمت رو بگیم. میگیم از ما خواسته اینو نتیجه بگیریم که اگر اف آ کوچکتر مساوی اف بی، آنگاه آ کوچکتر مساوی بی. میگیم خلاف حکم رو در نظر میگیریم، یعنی آ کوچکتر مساوی بی نباشه، یعنی آ بزرگتر از بی. آ بزرگتر از بی طبق تعریف که تابع اکیدن سعودیه، پس اف آ باید بزرگتر از اف بی باشه. یعنی اگر این یه ایکسی هست که بزرگتر از ایکس قبلیش هست، باید ایگرگش هم به همین ترتیب چون تابع سعودیه باید اف آ بزرگتر از اف بی باشه. اما طبق تعریف میبینیم که نیست، کوچکتره، یعنی طبق اون فرضی که به ما داده. پس اون خلافی که در نظر گرفتیم خلاف خودش درسته، یعنی آ کوچکتر مساوی بی. سوال خوبی بود. تقسیم و بخش پذیری عنوان دیگه درسه. ببینید ما در ریاضی نهم x2 میاد در x در میشه x، x2 در x، x2 منهای 4 x2 منهای 4x به علاوه 4x به علاوه 4 منهای 3. ساده کنیم، این با این میره، میشه x منهای 3x2 به علاوه 1. درست تقسیم انجام دادیم. اما این درسی که در حسابان اومده آیا تکرار همون ریاضی نهمه؟ یعنی 3 سال گذشت بعد دوباره همون اومده؟ نه، اومده یه نکته ای رو گفته، یه نکته خیلی مهم، و اون هم قضیه تقسیم چند جملهی هاست. میگه این چند جملهی و این چند جملهی رو در نظر میگیریم، fx و px. یعنی چی fx؟ fx یعنی عبارتی بر حسب جمله x که یه چند جملهیه. px هم یعنی یه چند جملهی بر حسب x. میگه به ترتیب خارج قسمت و باقی مانده تقسیم fx بر px باشند. چیا؟ qx و rx. یعنی چی؟ بیایم اینجوری بنویسیم، fx اومده تقسیم شده بر px، خارج قسمت شده qx، باقی مانده شده rx. تقسیم صندلی 25 تقسیم بر 4. امتحان تقسیم چی بود؟ P ضرب در Q خارج قسمت ضرب در مقسوم الی به علاوه باقی مانده میشه چی؟ مقسوم Fx 25. حالا اومده این تقسیم رو انجام داده. چه تقسیمی رو؟ چون خیلی تقسیم طولانی هست، یعنی جا نمیشه اینجا، از این بالا شروع کنیم تقسیم رو انجام بدیم، ببینیم همینی که به عنوان خارج قسمت به دست آورده رو ما به دست میاریم. x منهای 3x2 به علاوه 1، این مقسوم همون fx، x2 منهای 2 مقسوم الی همون px. اولین جمله تقسیم میشه، یه پرانتز x
منهای 2x تفریق میشه منهای 3x2. یکی یکی میاریم پایین دیگه، یک هم میتونیم الان بیاریم پایین، اما یکی یکی به علاوه 2x باز اولین جمله منهای 3 یه منها منهای 3x2 به علاوه 6 تفریق رو انجام میدیم میشه 2x منهای 6. یه دونه یک هم بیاریم اینجا که میشه منهای 5. حالا اینجا دیگه 2x منهای 5 به دست اومد. دیگه تقسیم تا جایی ادامه پیدا میکنید درجه باقی مانده از مقسوم علیه کمتر بشه. این آره x مون. اینم qx مون و بعدن هم میتونیم امتحان تقسیم کنیم که درست. آیا همه درس همینه؟ نه، صبر کنید. این قضیه رو اومده اینجا بیان کرده، میگه همونطوری که برای اعداد داشتیم، البته اینجا نگفته همونطوری که برای اعداد داشتیم، ما داریم میگیم همونطوری که برای اعداد داشتیم، مثلا 25 تقسیم بر 13 می نوشتیم 25 مساوی با 13 ضرب در 1 به علاوه 12، برای تقسیم چند جمله‌ای بر چند جمله‌ای هم همینو داریم. نکته اگر اینجا 0 می شد، مثلا 25 تقسیم بر، حالا هی من میگم 25، شما یه عدد دیگه در نظر بگیریم، باقی مانده می شد 0 می گفتیم بخش پذیره. اینجا هم میگه اگر آر ایکس بشه 0 بخش پذیره. مثل چی؟ x2 منهای 4 تقسیم بر x منهای 2. میدونید که یه اتحاد مزدوجه، خارج قسمتش میشه x به علاوه 2، باقی ماندهش میشه 0. یا این x منهای 1 تقسیم بر x منهای 1، اتحاد چاق و لاغره دیگه. اینجا چی میشه؟ x2 به علاوه x به علاوه 1. اینجا چی میشه؟ آقای رضایی چجوری اینجوری نوشته این تقسیم رو؟ خب انجام بدید. x منهای 1 تقسیم بر x منهای 1 بشه میشه چی؟ x2. x منهای x2 تفریق رو انجام بدید، x2 منهای 1 به علاوه x2 منهای x منهای 1. دیدید؟ حالا من چجوری اینو نوشتم؟ خب اتحاد دیگه، مگه x منهای 1 مساوی نیست با x منهای 1 در x2 به علاوه x به علاوه 1؟ خب اینم همون قضیه تقسیم انگاری دیگه. وقتی ما یه عبارت رو تجزیه میکنیم انگاری که مثل این میمونه، بگیم 24 مساوی 2 ضرب در 12. خب آیا همش اینه؟ صبر کنید، نکته داره و نکتهش همینه که اگر آر ایکس رو بتونیم تشخیص بدیم که صفر میشه، بخش پذیری رو قبل تقسیم میتونیم بفهمیم. بذارید یه جوری دیگه بگم، ما میخواییم بدونیم آیا این بر این تقسیم پذیر، یعنی بخش پذیر هست یا نه. یه روش اینه، بیایم x4 رو که منهای 16 هست تقسیم کنیم بر x به علاوه 2، که البته از طریق اتحاد میدونیم x4 منهای 16 اتحاد مزدوج میشه x2 منهای 4 در x2 به علاوه 4.
و بعد میدونیم x2 منهای 4 رو میتونیم بنویسیم x منهای 2 در x به علاوه 2 و این طریق تشخیص بدیم که یکی از عامل های x 4 منهای 16 x به علاوه 2 هست و بعد بگیم بله بخش پذیره. اما نکته داره، این اتحاد هست یا نه؟ اتحاد دیگه تساوی که به ازای هر مقداری برقراره اتحاده. مثلا x به علاوه 2 در x منهای 2 مساوی با x2 منهای 4، یا نه اصلا ضرب هم نباشه، x2 منهای 4 x به علاوه 6 میتونیم بگیم x به علاوه 2 به توان 2 اینجا 4 داره به ازای هر x برقرار. حالا من از شما سوال میکنم، اگر اینجا x رو 1 بذاریم این طرف هم 1 بذاریم تساوی برقرار هست یا نه؟ میگید بله، خب یه عبارت اینجا داریم یه عبارت اینجا داریم، 1 بذارید اینجا میشه 1 منهای 4 به علاوه 6 7 منهای 4 3. درسته اینجا من یه اشتباه کردم، این منهای 1 بذاریم اینجا، اینجا هم میشه 3. خب اگر این قسمت بخش پذیر باشه یعنی چی؟ پی ایکس دیگه، این پی ایکس ضرب داره یه عبارتی میشه مثل کیو ایکس، اگر باقی مانده صفر باشه میگیم اف ایکس، این قضیه تقسیم. خب ما میگیم اگر f منهای 2 باشه 0 یعنی آره x هم 0. چرا؟ چون این پی x به ازای منهای 2 میشه 0، این میشه 0، این هم که 0 بشه f منهای 2 میشه 0، بنابراین یعنی باقی مانده 0. یه بار دیگه قضیه تقسیم به ما میگه f x مساویه با p x مخصومان لحی ضرب داره خارج قسمت به علاوه باقی مونده. یادتون رفت سریع f x تقسیم بره p x q x r x. اگر آره x صفر باشه میگیم f بر p بخش پذیره. خب این یه عبارت بر حسب x دو طرفه. من میگم اگر بخش پذیر باشه من دوست دارم به جای x به جای اینکه هر مقداری بذارم منهای 2 بذارم، منهای 2 بذارم این طرف میشه چی؟ اینجاش این قسمتش میشه چی؟ چون x منهای 2 به علاوه 2 دیگه، این که میشه 0 این میشه 0. اگر اینجا هم f منهای 2 رو میذارم پیدا میکنم، f منهای 2 رو بذارم اینجا 0 میشه. خب اگر این طرف 0ه اینم 0ه پس آره x باید 0 باشه پس بخش پذیره. یعنی قبل از اینکه تقسیم رو انجام بدم کافیه ریشه عبارت مخصوم الالعی رو به دست بیارم در مخصوم قرار بدم، اگر به ازای اون صفر شد میگم بخش پذیره. یه بار دیگه x به علاوه 2 رو مساوی با صفر میشه منهای 2، منهای 2 رو قرار میدم چون f منهای 2 این طرف حساب میشه برابر با این طرف باید بشه، اینجا هم که صفر پس آره x باید صفر باشه. این قضیه تقسیم کاربردشه، این درس جدیده. آیا این بخش پذیره یا نه؟ چی؟ x به علاوه 2 آیا وقتی تقسیم میشه بر 2x منهای 1 باقی مانده 0 میشه یا نه؟ من میگم قضیه تقسیم میگه اگر بخش پذیر باشه یعنی x به علاوه 2 مساوی با 2x منهای 1 این چی مونه؟ p
پی ایکس مونه، ضرب در یک کیو ایکسی به علاوه آر ایکس، باید آر ایکس صفر باشه. حالا چجوری به دست بیاریم؟ میگم ریشه اینو که پیدا کنم، چون این عبارت بر حسب ایکس من میتونم به ازای هر ایکسی به دست بیارم. من میگم ایکس رو میخوام بذارم یک دوم، میخوام بذارم ایکس رو یک دوم در دو طرف. اگر آر ایکس صفر بشه میگم بر این بخش پذیره، اینجا میشه صفر، این طرف چی میشه؟ یک دوم به توان سه به علاوه دو. یعنی چی؟ یعنی دو یک هشتم. یعنی چی؟ 17/8. یعنی آر ایکسمون شده 17/8، باقی مانده داره بخش پذیر نیست. نشان دهید آر ایکس از درجه صفر وقتی عدد ثابته درجه صفر. حالا تقسیم رو انجام بدیم برای اینکه نشون بدیم واقعا همینه. البته این قسمت لازم نیست، فقط برای اینکه عیناً ببینیم اولین جمله تقسیم بشه. ممکن بگین که تقسیم نمیشه، یه تقسیم پیشرفته است، یک دوم ایکس رو بذارید میشه. الان میشه ایکس منهای یک دوم ایکس رو. البته این تقسیم در حد پیشرفته است، شما لازم نیست این تقسیم رو انجام داده باشید. البته بهتر بلد باشید به عنوان دانش آموز رشته ریاضی. حالا چی باید بذاریم؟ یک چهارم ایکس. حالا تفریق رو انجام بدیم، میشه یک چهارم ایکس به علاوه دو. چی بذارم اینجا؟ یک هشتم. اینجا میشه یک چهارم ایکس منهای یک هشتم، این منها با این دو میشه دو یک هشتم. پس قضیه تقسیم به ما کمک میکنه قبل از اینکه تقسیم رو انجام بدیم ببینیم آیا بخش پذیر هست یا نه. خب اف یک دوم رو حساب کردیم و این مهم، این نتیجه قضیه تقسیم چند جمله ای هست. میگه باقی مانده تقسیم چند جمله اف ایکس بر پی ایکس که یه درجه بیشتر نداره، یه چند جمله درجه یک هست، عبارتاً اف اگر آ ایکس به علاوه بی رو مساوی با صفر قرار بدیم ایکس چند میشه؟ ریشه همون عبارت پی ایکس مونه، منهای بی آقوم دیگه. میگه بیا اف منهای بی آمو حساب کن، این میشه آر ایکست. چرا؟ چون این صفر میشه آر ایکس میشه همون اف یک دوم. یک دوم بذاری اینجا صفر میشه دیگه این قسمت، بنابراین آر ایکس میشه اف یک دوم. پس اف ایکس درجهش مهم نیست، اما این درجهش یادتون باشه یک. این درجه 3 میخواد باقی مانده رو بر 2 ایکس به علاوه 1 حساب کنه. قضیه تقسیم میشه ایکس به علاوه ایکس منهای 2 مساوی با. آیا قضیه تقسیم رو لازمه بنویسیم؟ نه، ولی من میخوام نشون بدم. 2 ایکس به علاوه 1 در کیو ایکس به علاوه آر ایکس. به جای ایکس در دو طرف قرار میدیم منفی یک دوم. اف منهای یک دوم این میشه صفر، چون منهای یک دوم قرار میدیم آر ایکس مساویه با. ممکنه بگید اینجا هم باید منهای یک دوم قرار بدیم. چرا؟ اینجا می نویسید آر ایکس، اینجا میتونید بذارید آر چون یه عدد ثابت هست. چرا عدد ثابته؟ درجه این یکه،
درجه این صفر، برای همین R میتونیم قرار بدیم. F منهای یک دوم رو حساب میکنیم، یعنی این طرف هم منهای یک دوم میداریم، میشه منهای یک هشتم، منهای یک دوم، منهای دو مساوی با R X یا همون R. خب مخرج مشترک 8 بگیریم، منهای 1 منهای 4 منهای 16 منهای 21 8. میخوای تقسیم انجام بدیم یا خودتون انجام میدید؟ انجام میدید دیگه، باید انجام بدید. بریم سراغ بعدی. خب نکته داره، میگه اگر چند جمله x2 به علاوه ax به علاوه 2 منهای 2 بر x منهای a بخش پذیر باشد، مقدار a را تعیین کنید. توی ریاضی ما خیلی از تعاریف رو یاد میگیریم، ازش مسئله میسازیم. مثل این که مثلا میگن اگر جواب این معادله x مساوی منهای 1 باشد، a را تعیین کنید. خب ما میدونیم معادله یعنی این که در دو طرف به جای مجهول مقدار رو قرار بدیم. a به دست میاد چند؟ 5. اینجا هم شبیه همون از تعریف استفاده میکنیم تا اون چیزی که مجهول هست به دست بیاریم. میگه بر x منهای a بخش پذیره، آیا باید این تقسیم رو انجام بدیم؟ خب یه روش اینه، اما خیلی پیچیده است. یعنی قضیه که تقسیم استفاده میکنیم، میگیم x2 به علاوه ax منهای 2 این f مونه یه طرف، این p مونه که در یه کیو x ضرب میشه به علاوه r x یا r، چون درجه یک دیگه r میتونیم بنویسیم. خب ریشه این چیه؟ a در دو طرف a قرار میدیم به جای چی؟ x، میشه a دو به علاوه a دو منهای دو. اینجا هم به جای x a قرار میدیم، ببخشید اینجا x منهای a قرار میدیم، این که میشه صفر، میشه r. حالا میشه 2a دو منهای 2 مساوی با r. ما r رو میخواییم پیدا کنیم، نه دیگه، r چون بخش پذیره صفر. a در میاد مثبت و منفی 1. ممکنه بگید فرقی نمی کنه. نه، هر دو جواب قابل قبوله. میخواید امتحان کنیم، x2 به علاوه x منهای 2 x2 منهای x منهای 2. یه جفته دیگه، الان a رو در آوردیم اینجا 1، در اینجا هم به جاش بذاریم 1. اینجا گذاشتیم منها، منهای منها میشه این، اتحاد جمله مشترک. پس اگر آ رو میگیریم 1، یه دونه F نظیرش، یه دونه PX. اگر میگیریم منهای 1، یه دونه نظیرش. آیا میتونیم اینجوری در نظر بگیریم X تو به علاوه X منهای 2 مساوی با x به علاوه 1
خب میبینید که نه دیگه، این ریشش میشه منهای یک در این نیست. همون آ نظیرش اف و پی رو ایجاد میکنه، هر دو جواب قابل قبوله. اما تو هر جواب یه دونه مقسوم، یه دونه خارج قسمت خودش رو داره. اما اینجا باز یه درس تقریبا جدیدیه، میگه که x و منهای a2 اتحاد مزدوجه، میدونید x منهای a3 اتحاد چهار و لاغره، اما این x4 منهای a4 رو میگه بستش این میشه. حالا با توجه به این شما نگاه کنید، این x منهای a همه شون داره، بعد اومده اینجا توان دو بوده، یه دونه از توان x کم کرده، بعد بعدی آ، اینجا یه دونه از توان 3 بوده کم کرده x دو گذاشته، بعد جمع آ x بعد آ دو، اینجا یه دونه توان 4 کم کرده شده x 3 بعد آ x دو آ دو x آ 3. حالا من از شما بپرسم x5 منهای a5 چی بذاریم؟ x منهای a، یه دونه توان کم کنیم به علاوه دوباره یه دونه توان a رو میذاریم، یه دونه توان بعد یه دونه به توان a، یه دونه توان x کم، یه دونه به توان a اضافه، یه دونه توان x کم، یه دونه به توان a اضافه، این میشه. حالا x6 به همین صورت دیگه. x5 به علاوه a x4 تا a5. درست اینا رو خوندیم. سوال: آیا x به توان n منهای a به توان n بر x منهای a بخش پذیر است؟ بله. چرا؟ مگه این تصاویر رو نمیبینید؟ به جای x اگر بذاریم a، آره xی میمونه؟ نه. فرض کنید این f، این P، این Q اصلا آری نمونده. اگر به جای X بذاریم A، این طرف صفر میشه، همون اولا مشخصه. پس از اونجایی که هر X Nی منهای A Nی تقسیم بر X منهای A بخواد بشه، ما میتونیم اینجا بگیریم مثلا P، باقی مانده رو بگیریم R، مینویسیم X به توان N منهای a به توان n مساوی با x منهای a در p x به علاوه r x. میخوایم ثابت کنیم بخش پذیر همیشه. چرا؟ خب به جای x در دو طرف بذاریم a، این طرف میشه a به توان n منهای a به توان n صفر، این میشه صفر، پس r x هم باید صفر باشه. وقتی هم که صفر باشه یعنی بخش پذیره. یا بیایم طبق این قلبویی که دیدیم تجزیه میشه بگیم اصلا چیزی باقی نمیمونه، به صورت حاضر ضرب دو تا نوشته میشه که یکی از عاملاش x منهای a، بنابراین بخش پذیره. خب یه تمرین میگه این چند جمله ای x5 منهای 1 رو تجزیه کنیم، میگیم x منهای 1 در چی بود؟ یه دونه توان کم به علاوه، اینجا x به توان n منهای a به توان n، a 1
بنابراین میشه x به علاوه x2 به علاوه x به علاوه 1. راحت. خواستید امتحان کنید؟ این ضربه رو انجام بدید؟ میبینید یکی یکی کم میشه، فقط میمونه x5 منهای 1 یا این یکی x6 منهای 64. نکته داره x6 منهای 2 به توان 6. اگر اینجوری ننویسید چجوری میتونید از این استفاده کنید؟ اینجا ما گرفتیم 1 به توان n، 1 به توان ببخشید 5 که فرقی نمی کرد، یک میشد، همینجوری نوشتیم. اما این میشه x منهای 2، یه دونه توان x کم میکنیم میشه x 5، ضرب داره چی بود؟ اولین جمله بود، بعدن اضافه میشد. درسته، اولی رو خودش مینویسیم. میبینید وقتی آدم تمرین کنه فرق میکنه تا اینکه بگه من بلد شدم. چی بود فرمول؟ x به توان n منهای a به توان n، x منهای a اولی، x به توان n منهای 1، بعد به علاوه a در x به توان n منهای 2، به علاوه a2 در x به توان n منهای 3، به علاوه a به توان n منهای 1 که این ضرب بشه a به توان n رو ایجاد میکنه. خب بیام اینجا x5 به علاوه 2x4 به علاوه 4x3 به علاوه 8x2 به علاوه 16x به علاوه 32. بعد اومده اینجا گفته اگر n زوج باشد با تغییر a به منهای a، این بود دیگه x به توان n منهای a به توان n، اینو باید حفظ باشیم. البته حفظ کردنش هم خیلی سخت نیست. نگاه کنید x به توان x منهای a گفتیم یه دونه توان کم میکنیم، بعد یکی یکی که توان از n کم میشه از برای x به اون اضافه میشه، x به توان n منهای 3 a2 تا میرسه به a n منهای 1. حالا ما میتونیم به جای اینکه a رو داشته باشیم منهای a داشته باشیم که یه چیز جدیدی هم بسازیم. a میتونه هر عددی باشه دیگه، از جمله قرینش. اگر n زوج باشه به جای آ بذاریم منهای آ که تغییری نمیکنه، این طرف همونه، اما سمت راست میشه x به علاوه آ، یعنی یه چیز جدیدی به دست اومد. بعد اینا این که نداره آ، این یکی منهای آ بشه، چون توانش فرده میشه منها منهای آ x n منهای 1، بعدی چون توانش دوه میشه a2 x n منهای 3 تا میرسه به اینجا. چون n زوج n منهای 1 فرده بنابراین میشه منهای a. حالا میگه با توجه به این x 4 منهای 16 و ببین تقسیم بشه بر x به علاوه 2 چی میشه؟ اولا که بخش پذیره، بله چرا؟ چون
x به علاوه 2 رو مساوی با 0 قرار بدیم، x در میاد منهای 2، منهای 2 رو قرار بدیم در اینجا، میشه 0. حالا با استفاده از این اتحاد میگه اینو با توجه به این بست نشون بدیم، میگیم x 4 منهای 2 به توان 4 مساوی با x به علاوه 2، همون رو می نویسیم یه در میون منفی مثبت دیگه، اولی میشه x به توان 3، بعد میشه منهای 2 x 2 به علاوه 4 x منهای 8. میگه تابع f x مساوی x منهای 2 به توان 3 به علاوه 1 را در نظر بگیرید. نمودار تابع f را به کمک نمودار y مساوی x رسم کنید. همون تبدیل نمودار، دو تا به سمت راست، یه دونه به سمت بالا. دیگه بلدید، ولی خب برای اینکه تمرین رو بگیم قسمت های بعدش هم رسم میکنیم. این y مساوی x، دو تا به سمت راست، این رو در نظر بگیریم، بقیهش الگوش مشخصه، یکی به سمت بالا. اینجا هم یک بذاریم، آره دیگه اینجوری میشه. خب بله، این نمودارم قطع میکنه تو ادامش. نمودار تابع F را به کمک نمودار این رسم کردیم. نشان دهید F وارون پذیر است، وارونش هم خب یک به یک، وارونش هم اینجوری قطع کنه به این صورت احتمالا میشه. حالا میخواییم ضابطش رو به دست بیاریم، چی کار میکنیم؟ گفتیم میگیم Y مساوی با X منهای 2 به توان 3 به علاوه 1، بعد X رو تنها کنیم، Y منهای 1 مساوی با X منهای 2 به توان 3، از دو طرف کعب میگیریم یا ریشه سوم، حالا منهای 2 میره سمت چپ، x تنها میشه، جای x و y رو عوض کنیم دیگه به دست میاد. خب یک بذاریم میشه 2، یک و 2. کجا محور ایگرگا رو قطع کرده؟ صفر بذاریم اینجا، ایکس منهای 1 مساوی با منهای 2، دو طرف رو به توان 3 میرسونیم، ایکس منهای 1 مساوی منهای 8، درست حل کردیم. کجا محور ایگرگا رو قطع میکنه؟ آهان، x رو اگر بذاریم 0 جایی هست که محور y رو قطع میکنه، این جایی هست که محور x رو قطع میکنه، ما به دست میاریم x مساوی منهای 7، اینجا 0 بذاریم میشه 1. خب ضابطه تابع وارونم به دست آوردیم. خب این نمودار رو داده، چی خواست از ما؟ رابط صعودی و نزولی رو خواست. بله. در چه فاصله هایی اکیدن صعودی، در چه فاصله هایی صعودیه؟ تابع F. خب در کل بازه صعودیه، این قسمت مساویه
ایگرگاش یعنی تابت ثابت اشکالی نداره، میتونه سودی در نظر گرفته بشه، اما اکیدن سودی در منهای بی نهایت تا منهای سه و از صفر تا مثبت بی نهایت اکیدن سودی. این تا اینجاش نزولی، از صفر تا مثبت بی نهایت صعودی. این قسمت ها هم که دارم نشون میدم این اکیدن صعودی، یعنی از صفر تا دو اکیدن صعودی، از منهای دو تا صفر اکیدن نزولی. یه نکته رو من بگم، درسته از این بازه تا اینجا اکیدن نزولی، از اینجا تا اینجا اکیدن صعودی، نمیتونید بگید از منهای دو تا دو اکیدن یک نواه. باید وقتی میگن اکیدن یک نواه یعنی تکلیف صعودی و نزولیش مشخص اکیدنه یا نه، اکیدن صعودی یا اکیدن نزولی. این در اینجا داره نزولیه، این نزولیه، اما چون تو صفر تعریف نمیشه میتونیم بگیم از منهای بی نهایت تا صفر، از صفر تا مثبت بی نهایت اکیدن نزولی. در دامنش اکیدن نزولیه. یه نکته، آیا تابع HX در دامنش اکیدن نزولیه یا اکیدن یک نواه؟ ما وقتی تعریف میکردیم اکیدن یک نواه میگفتیم اگر B بزرگتر از A باشه FB کوچکتر از FA، درسته؟ خب من الان از شما سوال میکنم، اینجا B بزرگتر از Aه، FB کوچکتر از FA نیست، پس در دامنش اکیدن یک نوا نیست، در هر بازه باید تعریف کنیم. اینو نگاه کنید، اگر پیوسته باشه میگیم در دامنش اکیدن یک نواه، اما الان میبینید طبق این تعریف نیست. نمودار هر یک از ضوابط زیر را رسم کنید، کدام یک از آنها در تمام دامنه خود اکیدن یک نواه. خب شاید این یه دوره ای هم بشه برای رسم ضوابط با استفاده از تابع اولی یا همون تبدیل نمودار ضوابط. ببینید اگر جی ایکس رو رادیکال ایکس تعریف کنیم، الان اف ایکس در حقیقت جیه منهای ایکس به علاوه دو یا همون جیه دو منهای ایکس، فرقی نمیکنه. آیا ما باید قرینه سازی کنیم بعد دو واحد بریم به سمت چپ، یا اول بریم دو واحد به سمت چپ بعد قرینه سازی کنیم؟ نگاه کنید، گفتیم همیشه اون تابعی که تبدیلی یافته است ایکس پریم میگیریم، توی درس مفصل گفتیم هیچ وقت اشتباه نمیشه، منهای ایکس پریم به علاوه دو مساوی ایکس صفر. ایکس پریم رو تنها کنیم تکلیف روشن میشه، میشه دو منهای ایکس صفر، یعنی میگه قرینه کن دوتا برو به سمت راست ایکس رو، انتقال افقیه دیگه. ببینید این رادیکال ایکس میگه قرینه کن ایکس رو، این قرینه، دو تا برو به سمت راست
این میشه. میخواید امتحان کنین؟ این همون دو منهای ایکسه. دو بذارید صفر میده، یک بذارید یک میده، صفر بذارید رادیکال دو میده. منها اصلا دامنش از اینجاست دیگه. خب این در کل دامنش اکیدن یک نواه نزولیه، دو به توان منهای ایکس. دو به توان ایکس چجوری بود؟ این بود. حالا قرینش نسبت به محور ایگرک ها، اینم باز دیدیم اکیدن نزولی. لوگاریتم ایکس در مبنای دو، این معکوس همون تابع نمایی دو به توان ایکس دیگه. اگه داشته باشیم دو به توان ایکس، لوگاریتم چی تعریف کردیم؟ لوگاریتم ایگرگ دو به توان ایکس، جای ایکس و ایگرگ رو عوض میکنیم، ایگرگ میشه لوگاریتم ایکس در مبنای دو. این معکوس تابع نماییه. میبینید جای زوج مرتب نگاه کنید، ایکس رو بذاریم یک، ایگرگ میشه دو. اینجا برعکسشه، ایگرگ دو باشه ایکس، ایگرگ رو بذارید یک، جای زوج مرتب عوض میشه. اینجا بذارید جای ایکس دو، ایگرگ در میاد چهار. اینجا بذارید چهار جای ایکس دو. خب دو به توان ایکس رو بلدید رسم کنید، اینه. نسبت به نیمساز قرینش لوگاریتم، اینم اکیدن سودیه. کجا محور ایکس رو قطع کرده؟ جایی که ایگرگش صفر. یک بذارید لوگاریتم ایکس در مبنای دو، صفر بذارید دو به توان صفر میشه یک. پس هر ستاش در دامنشون اکیدن یک نواه. بریم سوال بعدی. آیا تابعی وجود دارد که در یک فاصله هم سودی هم نزولی باشد؟ بله دیگه، گفتیم تابع ثابت. نمودار تابعی رسم کنید که در هر یک از بازه های اکیدن سعودی ولی در آر اکیدن سعودی نباشد. خیلی مشخص داره به ما چی میگه؟ داره میگه از صفر تا مثبت بی نهایت به این صورت میتونه باشه. اون اکیدن نزولی رو یه دیدیم اینجوری، خب اینم اینجوری، هم منهای بی نهایت تا صفر، از صفر تا مثبت بی نهایت. حالا اینجا صفر هم تعریف کنیم. در آر سودی نیست، با اینکه در آر تعریف شده. دقت کنید نمودار رو، یادتون بمونه. اگر توابع اف و جی در یک فاصله اکیدن سعودی باشن، نشان دهید اف به علاوه جی در این فاصله اکیدن سعودی است. برای اف منهای جی چه میتوان گفت؟ خیلی سوال جالبیه. اگر آ بزرگتر کوچکتر از بی، نتیجه بگیریم اف آ کوچکتر از اف بی، این برای تابع اف چون اکیدن سودیه.
برای تابع جی هم همینو داریم. البته ممکنه بگید که چرا آو بی گذاشتیم؟ چون اف به علاوه جی دامنه اشتراک داره، پس باید بذاریم. خب اگر بخواد اف به علاوه جی حساب بشه غیر از این هستش، ما اف به علاوه جی رو یه تابعی در نظر میگیریم، مثلا آ رو میخواییم حساب کنیم، میتونیم بگیم اف آ به علاوه اف بی دیگه، یه تابع رو ضابطش رو جمع ببندیم بعد آ رو به قرار بدیم، یا مقادیر رو تک تک حساب کنیم بعد جمع ببندیم. خب اینجا میتونیم بگیم اگر آ کوچکتر از بی، طرف های چپ رو جمع ببندیم اف بی به علاوه جی بی. طرف چپ چی به ما میگه؟ اف به علاوه جی آ. طرف راست به ما چی میگه؟ اف به علاوه جی بی. و ما چی از این نتیجه میگیریم؟ که تابع اف به علاوه جی اکیدن سعودیه، چون به ازای بی بزرگتر از آ رسیدیم به اف به علاوه جی بی بزرگتر از اف به علاوه جی آ. اما نکته، آیا اف منهای جی را میتونیم نتیجه بگیریم یا نه؟ ممکنه بگید مثل همون می نویسیم آ بی تعریف سعودی اف آ اف بی آ بی جی آ جی بی، این دفعه تفریق کنیم. خب تفریق کنیم چی به دست میاد؟ میگید اف منهای جی آ اف منهای جی بی، بعد میگید اکیدن سعودی. آیا ما داریم همچین چیزی؟ ما طرفین نامساوی رو میتونیم کم کنیم؟ ما توی طرفین نامساوی میتونیم یه مقدار رو اضافه کنیم، یا کم کنیم و نامساوی عیناً برقرار بشه، یا اگر نامساوی داشته باشیم دو طرفش رو میتونیم جمع ببندیم، اما تفریق نه. چرا؟ نگاه کنیم، دو کوچکتر از سه، شیش کوچکتر از هفت. آیا دو منهای شیش کوچکتر از سه منهای هفت شد؟ نه. اما دو به علاوه شیش کوچکتر از سه به علاوه هفت میشه. چرا این میشه اما این نمیشه؟ نگاه کنید، دو منهای سه کوچکتر از صفر، شیش منهای هفت کوچکتر از صفر. اینا رو جمع ببندیم همواره برقراره، اما تفریق کنیم، نگاه کنید، دو منهای سه شیش منهای هفت جمع ببندیم کوچکتر از صفر هست، اما تفریق که میکنیم نه. اما روی شکل فرض کنید این تابع F باشه، اینم تابع G باشه. F منهای G اینجا اکیداً سعودیه، اگر اینو F بگیریم اینو G بگیریم، هم F اکیداً سعودی هم G. اما اگر برعکسش اینو G بگیریم اینو F، آیا F منهای G اکیداً سعودیه؟ نه دیگه، بنابراین نمیتونیم نتیجه بگیریم. اما باز مسئله تقسیم چند جمله‌ای میگه، اگر باقی مانده‌ای تقسیم چند جمله‌ای X به علاوه کایکس دو به علاوه دو بر ایکس منهای دو باشه شیش، کار رو تعیین کنید. خب
قضیه تقسیم. مقسوم علیه برابر با ایکس منهای دو در خارج قسمت نداریم به علاوه باقی مانده. خب به جای ایکس در دو طرف میتونیم یه مقداری بذاریم، هر مقداری دلتون بخواد میتونید بذارید برقرار. ایکس رو بذارید دو، این میره، این میشه 8 به علاوه 4 کا به علاوه 2 مساوی با 6. 4 کا مساوی منهای 4، کا مساوی منهای 1. میخواید امتحان کنیم؟ نه دیگه، بلدید. مقادیر آبی را طوری تعیین کنی که چند جمله ای بر x منهای 2 و x به علاوه 1 بخش پذیر باشد. یعنی چی؟ یعنی هم به جای x بذاریم 2، هم به جای x بذاریم منهای 1، 0 بشه. خب x به علاوه ax 2 به علاوه bx به علاوه 1 مساوی با یه px که در یک qx ضرب شده به علاوه rx، که اینجا یه بار px x به علاوه 1، یه بار x منهای 2. یعنی چی؟ اگر یه بار به جای x بذاریم منهای 1 که میشه منهای 1 به علاوه a، چون بخش پذیر r هم 0، منهای b به علاوه 1 یه بار میشه 0، این یه معادله. یه بار هم قرار میدیم 2، 8 به علاوه 4 a به علاوه 2b به علاوه 1 مساوی با 0. دستگاه دو مادر دو مجهول a منهای b مساوی با 0. اینجا هم 4 a به علاوه 2b مساوی با منهای 9. از اونجایی که از طریق جایگذاری اینجا آ مساوی با بی در میاد، 6 آ مساوی با منهای 9 آ در میاد، منهای 3 دوم، بی هم همینه دیگه. اما سوال 8 باز تجدیه است. ایکس 6 منهای 1 میخواد ببینه ما اون درس رو کامل گرفتیم یا نه. چجوری بود؟ یه دونه توان کم، بعد همش مثبت دیگه، اینجا منهای 1 یادمون باشه، x4 x3 x2 x1 و آخر سر 1. حالا این یکی x6 منهای 1 تقسیم شده بر x به علاوه 1، یعنی منهای 1 اینجا جایگزین 1 شده، اینا حالا یکی در میون منفی میشه، همون x به توان n منهای a به توان n، که x منهای a الان a تبدیل شده به منهای a، شده منهای منهای آ، شده x به علاوه آ، بعد اینا هم یه درمیون بذار ببینیم، یک x5 منهای x4 به علاوه x3 منهای x2 x منهای 1 منهای 1. بریم سراغ x5 به علاوه 32، این منهای 1. خب x5 به علاوه 32، x5 به علاوه 32 اول ببینیم این آیشنده، x5 به علاوه 2 به توان 5. خب پس باید بنویسیم x5 به علاوه 2 به توان 5
این حالا نکته داره، منهای آیش هم تبدیل شده به آ توان فرده. خب ایکس به علاوه دو رو داریم، خب آ به منهای آ تبدیل شده، میشه ایکس چهار منهای ایکس، آها دو ایکس، سه به علاوه چهار ایکس دو منهای هشت ایکس به علاوه شانزده. و سوال آخر، فرض کنید تابه اف در یک بازه اکی در نزولی ها و به متعلق به این بازه، اگر اف ای بی بزرگتر مساوی اف ها نشان دهید، شبیه همونه که ثابت کردیم برای اکیدن سعودیش. میایم میگیم که با توجه به این که اکیدن نزولیه، یعنی اگر آ و بی به این صورت داشته باشیم، آها این اومده برعکسش رو گفته، خیلی کلک زده. همیشه توی درس بی رو با دکتر از آ میگفته، حالا اینجا اومده برعکسش رو گفته، ببینه ما حفظ کردیم یا نه. خب ما الان متوجه میشیم که باید چی کار کنیم. میگیم اگر میگی اف آ کوچکتر مساوی اف بی، میخوای ما نتیجه بگیریم که آ بزرگتر مساوی بیه. فرض کنیم که نباشه، یعنی آ کوچکتر از بی باشد، برهان خلف. اگر آ کوچکتر از بی، چون یعنی بی بزرگتر از آ، چون تابع اکیدن نزولی طبق تعریف، فرض اف آ بزرگتر از اف بی در میاد. اما این خلاف فرض دیگمونه، چون به خلاف فرض رسیدیم، بنابراین آ بزرگتر مساوی. اما قسمت B که گفته یک دوم به توان 3x منهای 2 کوچکتر از یا مساوی 1/64 روم، میتونیم بدون اینکه از این درس یعنی نزولی و صعودی استفاده کنیم حل کنیم. چه جوری حل کنیم؟ یک دوم یعنی چی؟ 2 به توان منهای 1 به توان 3x منهای 2 کوچکتر مساوی 1/64 1 به روی 2 به توان 6 2 به توان منهای 6. بعد اینجا میشه 2 منهای 3x کوچکتر مساوی 2 به توان منهای 6. بعد بگیم این پایه، چون 2 دیگه، باید توان کوچکتر باشه. 2 منهای 3x کوچکتر مساوی منهای 6، 3x بزرگتر مساوی با 8، x بزرگتر مساوی با 8 0. اما اگه بخوایم از این درس استفاده کنیم، یادتون باشه جواب x بزرگتر مساوی 8 0 به دست اومد. اما میخوایم از درس کاربرد صعودی و نزولی استفاده کنیم. میدونیم تابع یک دوم به توان x همون 2 به توان منهای x که به این صورته، قرینه نسبت به محور y. 2 به توان x چی بود؟
دو به توان x این بود، قرینه نسبت به محور y میشه دو به توان منهای x. خب حالا مگه تعریف نزولی نبود اگر b بزرگتر از a آنگاه f a بزرگتر از f b؟ خب اینجا هم داره به ما میگه همین رو میگه دیگه، میگه اون چه ایکسیه. نگاه کنین اینجوری اگر بنویسین کاملا مشخص میشه، یک دوم به توان سه ایکس منهای دو کوچکتر مساوی یک دوم به توان شیش. خب الان آوی مشخص کنیم، اول از روی F، الان این F چیه؟ F A. پس این A این B. پس باید بگیم B بزرگتر از A. میرسیم به X بزرگتر مساوی 8 صفر. یه بار دیگه این قسمت رو بگیم، میگیم با توجه به اینکه این تابمون هست همون یک دوم به توان x یا دو به توان منهای x، و رسیدیم به این که یه f fx2 کوچکتر شده از fx1، تاب نزولیه، یعنی اگر x2 بزرگتر از x1 باشه fx2 کوچکتر از. حالا چی کوچکتر از چی شده؟ یک دوم به توان 3x منهای 2، یعنی این x2 مونه یک دوم به توان 6، این x1 مونه. پس 3x2 منهای 3x منهای 2 رو بزرگتر از 6 قرار دادیم و به دست اومد. یه دونه تمرین هم هست، لوگاریتم x منهای 1 میگه به ازای چه مقادیری این برقراره. لوگاریتم در مبنای 10 تابمونه، اینه نمودارش سعودیه. میگیم اینو میگیریم لوگاریتم A، اینو میگیریم لوگاریتم B. چون تابع لوگاریتم X سعودیه، میگیم B رو باید بزرگتر از A قرار بدیم. یعنی چی؟ یعنی 2x منهای 3 رو بزرگتر از x منهای 1، که از اینجا x در میاد بزرگتر از 2. متشکرم، خدا نگهدار.